این ویدیو پارت دوم از آموزش کیف مروردی شنله که توی پارت قبل تا اینجا با همدیگه بافتیم و پیش رفتیم و توی این پارت میخوایم با همدیگه ادامه این آموزش و تکمیل این کیف جذاب و خوشگل رو داشته باشیم. مرسی بابت حمایت قشنگتون که کلی به هم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. خیلی خب بچه‌ها، این که درمون بود، من اون قسمت رو همینجور که بهتون گفتم ادامه دادم و نگاه کنین 1 2 3 4 5 6 در مجموع 6 ردیف اومدم بالا و الان این بدنه کیفمه. حالا در ادامه این بدنه رو بزنین کنار و در کیفتون رو بیارین که با این قسمت کار داریم. واسه ادامه کار الان میخوایم این دسته کیف رو ببافیم. تقریبا 2 متر دوباره نخ بردارین و ببینید بچه‌ها، باید این وسط تقریبا وسط کیفتون این دسته وصل بشه، وسط این درتون. مال من تعداد خونه‌ام زوج اینجا همینجوری که می‌بینین 1 2 3 4 5 6 تاست و وسط نداره. تقریبا من نگاه کنین 1 2 3 این خونه رو انتخاب میکنم. شما اگه وسط داره این خونه وسط اینجاتون رو پیدا کنین و حالا از این ور 1 2 3 دوباره خونه میام جلو و دقیقا توی همین خونه سوم نخم رو از این مهره بذاریم مشخص کنم. نگاه کنین این خونه این 4 تا مهره. میخوام کارمو شروع کنم. من از این مهره شروع میکنم، نخم رو رد میکنم. اینجا دیگه جایی که دستتون رو وصل میکنین و شروع میکنین به باف سلیقه‌ایه. ببینید چقدر دوست دارین کوچولو باشه بزرگ باشه به همون اندازه. حالا اگه میخواین مثل من ببافین که به این شکله. اول گفتم که اینجا وسطش رو پیدا کنین و به تعدادی که میخواین بیاین جلو. من 3 تا خونه اومدم جلو و خونه سوم کارم رو دارم شروع میکنم. الان واسه شروع 3 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل یه سر نختون. با من میبافین. بندازین سمت نخ سمت چپتون که به سمت بیرون بافت هست و ببافین نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین به این شکل. این اولین خونمون به این صورت تشکیل شد. حالا اینجا بچه ها یه نخ بالا داریم به سمت بیرون باف، یه نخ پایین داریم به سمت باف. این نخ پایینیه رو از این مهره کناریش این مهره رد کنیم. دو تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این شکل دوباره همین روتین رو تکرار میکنین. نخ پایین از مهره کناریش رد میشه و با 2 تا دونه مهره بافت میشه. به این شکل اینم از خونه سوم. حالا خونه آخر رو نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد میکنین. در مجموع از 2 تا دونه مهره بچه ها. به این شکل حالا یه دونه مهره بردارین، بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و ببافین. محکم بکشین. به این صورت اولین مکعب ما به این شکل تشکیل شد. حالا میخوایم یه مکعب دیگه دقیقا روی این مکعب بافیم که روتینش رو حواستون باشه. الان واسه شروعش 3 تا دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو، میبافین.
به این شکل اولین خونه از مکعب دوممون تشکیل شد. الان واسه ادامه بافت نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین و با 2 تا دونه مهره ببافین. به این شکل اینم از دومین وجه از مکعب دوممون. واسه بافت وجه بعدی دوباره نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنی و با 2 تا دونه مهره میبافیم. به این شکل هم از سومین وجهمون میرسیم به آخرین وجه. دوباره نخ پایین رو از مهره کناریش، حالا علاوه بر این مهره کنار، از این یکی مهره هم رد میکنیم. در مجموع از 2 تا دونه مهره. به این شکل یه دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو، میبافین. به این شکل اینم از دومی مکعب. بچه‌ها روتین این مکعب دومی شروعش، وجه‌های وسط، وجه پایانی، همه اینا رو هی تکرار کنین، مکعب روی مکعب به این شکل ببافین و طول بدین به این قسمت از دستتون. فقط اینم حواستون باشه این رو ادامه بدین تا جایی که میخواین. حالا دقیقاً خونه ای بود که اینجا شروع کردیم، اون 4 تا مهره که علامت گذاشتم اون سمت هم پیداش کنین که واسه من دقیقاً میشه اینجا و دوباره همین کاری که اینور کردیم اون برام انجام بدین. به یه طولی که رسید من چند ثانیه دیگه میام بهتون میگم که چیکار کنین. دقیقاً همین رو اینور تکرار کنین، طول بدین به کار و بیاین که بهتون بگم که در ادامه چیکار کنین. خیلی خوب بچه‌ها، ببینین من این شکلی این تیکای دستم رو بافتم. ببینین یک سمت رو 1 2 3 4 5 6 تا مکعب من و سمت دیگر رو 5 تا مکعب بافتم. اینو هی بعد اینجوری کنیم ببینین چه شکلی واسهتون مناسب تره. خب من واسم این اندازه اوکی بود. حالا میخوایم این 2 تا تیکه رو به هم وصل کنیم این حالت دست تو رو بگیره. دوباره نختون رو بیارین و بچه‌ها ببینین دقیقاً مثل من عمل کنین که گیج نشین. خب الان نختون رو از این مهره رد کنین. یه دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ سمت چپتون به این شکل. حالا همین نخ رو که داخلش مهره هست از این مهره که میشه دقیقاً قرینه همین مهره شروعمون به این شکل از این سمت به این سمت رد کنیم. میبینید به این شکل. حالا اینجا 2 سر نخ رو همسر کنین و بکشین تا 2 سرش یه اندازه بشه. حالا اینجا بچه‌ها یه دونه دیگه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و اینجا میخوایم بافت گرهی بزنیم این تیکه رو. همین نخ رو که داخلش مهره هست دوباره برگردونیم داخل همین مهره، یه حالت گره طور به وجود میاد. حالا سر دیگه نخ رو از زیرش رد کنیم و محکم بکشیم. خیلی خوب بچه‌ها، ببینین این اولین خونه رابطمونه. اینجا یه گره به وجود میاد، میبینین اینجا الان این رو این سرنخ رو میکشم که گره وارد مهرم بشه و تمیزی بافتم رو نگیره به این شکل. حالا در ادامه بچه‌ها میخوایم خونه بعد رو ببافیم، بچه بعدی مکعب. اینجا خیلی سخته من نشون بدم
ولی بذارین تلاشم رو میکنم. نگاه کنین اینجا اولا که بهتون نشون بدم یه نخ سمت راست دارین، یه نخ سمت چپ. حالا هر کدوم از این نخ‌ها رو بعد از 2 تا دونه مهره کناریش رد کنین که الان واسهتون اینجا علامت میزنم. این 2 تا مهره‌ای که مشخص کردم، نخ سمت راست رو از این یکی و نخ سمت چپ رو از این یکی رد کنین. این کارو که کردین الان نختون به این شکله و اینجاست. اینجا دوباره با یه دونه مهره بافت گرهی بزنین. محکم بکشین. دوباره اینجا یه گره به وجود میاد، میبینینش؟ این سرنخم رو میگیرم، محکم میکشم تا این گرهه وارد این مهره بشه. میبینین؟ به این شکل. حالا در ادامه دوباره اینجا یه نخ سمت راست داریم، یه نخ سمت چپ. هر دوتا رو از مهرهای کناریشون رد کنیم که میشه این مهره و این مهره. به این شکل. حالا اینجا دوباره یه دونه مهره بردارین و بافت گرهی بزنین. محکم بکشین. گره رو بفرستین داخل مهره. به این شکل بچه، اینم از سومین بچه. الان میرسیم به بچه آخر که اینجاست. بچه این 4 تا دونه مهره رو میبینین که الان علامت بزنم واسهتون یه لحظه. این 4 تا مهره بچه آخرمونن که اینا کنار هم دیگه قرار گرفتن یک جورایی بدون اتصال نخ. الان اینجا کاری که باید شما بکنین اینه که یکی از سرای نختون رو برفرض اینو از همه این 4 تا مهره رد کنین، از این میبینین چقدر به هم نزدیکتر شدن؟ همین شکلی بعد محکم بکشید. حالا با اون یکی سر نختون هم برین رد کنین، محکم بکشید. میبینید همین شکلی تا جایی که میتونید روی این 4 تا مهره مانور بدین با 2 سر نختون تا این 4 تا مهره به هم نزدیک و نزدیکتر شن. و حالا اینجا باید برین 2 سر نخ رو بین کل بافت رد کنین، کل دسته، تا این قسمت محکم شه و بعد بیاین که ادامه بافت رو بریم. خیلی خب بچه‌ها، میبینین دسته درمون بهش وصل شد، همه اینا اوکی شد. حالا میخوایم این 2 تا تیکه رو از یه ناحیه‌ای به هم وصل کنیم. ببینید بچه‌ها دقیقاً به همین شکلی که من جلوی خودم قرار دادم قرار بدین و تقریباً 2 متر رو برای نخ بیارین و از این گوشه من شروع میکنم. ببینین نختون رو از این مهره از در رد کنین. حالا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل این نخ پایین به این شکل و حالا همین نخ رو از این مهره دقیقاً روبروی همین مهره شروعمون رد کنین. میبینین به این شکل. الان اینجا دوباره یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون و ببافین. نخ جدید تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل بچه‌ها. حالا از اینجا به بعد وارد یه روتین میشیم که بعد هی تکرارش کنین. نخ سمت راست و نخ سمت چپتون رو میبینین. هر دو نخ رو بعد از مهره‌های کناریش رد کنین. نخ سمت راست از این مهره کناریش، نخ سمت چپ از این مهره کناریش رد میشه
و با یه مهره بافت میشه. به این شکل یه دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو میبافین. به این شکل هم از دومین خونه این رابطمون. حالا همین روتین همین خونه رو هی تکرار کنین به این شکل که نخ سمت راست و چپتون از مهرهای کناریش رد میشه و با یه مهره بافت میشه. بچه همین روند بافت رو ادامه بدین تا برسیم به اینجا خونه آخر. نختون رو رد کنین و همه اینها. ببینید دقیقا همین رو ادامه بدین. تعداد خونه هاتونم، تعداد این خونه میشه به اندازه تعداد ردیف اولتون. تعداد خونه ردیف اولتون چند تا بود؟ واسه من 13 تا. همین شکلی ببافین. خونه 13 هم رو هم ببافین. نختون رو رد کنین و بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خوب بچه ببینین من این قسمت رو بافتم و الان کیف من به این شکل شده. اینجا باید زیپی که خریدین رو بیارین. زیپ هم سایزش همجور که توی قسمت متریال گفتم باید اندازش مناسب کیفتون باشه. الان یعنی چی اندازه مناسب؟ یعنی از این تیکه سایز کنین، اندازه بگیرین تا دقیقاً اون سمت، دقیقاً دهانه‌ای که اینجا کیفتون باز میشه سایز سانته، یعنی زیپتون باید به اون اندازه باشه. من تقریبا 40 سانته و میرین خرازی و میگین اوکی مثلا 40 سانت واسه هم زیپ ببرین و این سریاشون هم جدا میخرین و میذارین. حالا من دادم خودشون واسه گذاشتم، من چون خیلی زیاد بلد نیستم و اینا. و حالا این رو طبق این آموزشی که گذاشتم واسهتون که الان تامنلش میاد اینجا میتونین وصل کنین. 1 2 3 جی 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 جینگ. اینم بچه ها از اتصال زیپ و اینم تموم شده این کیف. بچه ها من اومدم یه نکته اضافه کنم واسه اتصال زیپ. شما با همون روتین هم ویدیو برین، فقط یک تفاوتی داره، یک نکته‌ای داره که اومدم اینجا در مورد این کیف و این زیپ این کیف اضافه کنم. ببین بچه ها همونجور که اگه ویدیو رو دیده باشین اتصال زیپ اونجا 2 تا دونه مهره اینجا بود که یکیشو واسه قسمت پایینی زیپ دهانه پایینی و یکیشو واسه قسمت بالایی و دهانه بالایی استفاده می‌کردیم. ولی همونجوری که الان اینجا می‌بینیم ما اینجا یه دونه مهره داریم. همه کار ما باید روی این مهره شورمون یه دونه است واسه هم قسمت بالایی هم پایینی. حالا نکتهش چیه؟ شما اینجا که گرهتون رو بزنین همه اینا خواستین شروع کنین بچه‌ها ببینید این شکلی بیاین از اینجا برین داخل و بعد بیاین بیرون به این سمت اینجای زیپ، یعنی از روی زیپ رد بشین. حالا چندین بار از داخل این مهره رد بشین. بچه اگه اینجا مهرتون سوزنتون رد نشده یه فشاری با یه انبوه چیزی بدین. حالا بیانش بیرون با همون انبوه. حالا این کارو هی چندین بار تکرار کنین. دوباره برین این قسمت، بیاین دوباره روی زیپتون. خب بچه ها همین رو هی تکرار کنین و وقتی که اوکی شد اگه میخوایم پایین همونجوری که من پایین رو بست کردم قسمت پایینی رو و حالا شروع کنین برین داخل این مهره دهانه قسمت بالایی و دیگه همون روتین رو شروع کنین اجرا کردن. کوک بزنین بین زیپ و هی برین داخل مهره و همه اینا. همین رو هی تکرار کنین و قسمت پایینی هم میام بهتون نشون میدم. ببینین من اون سمت رو تا اینجا رو همیشه وصل کردم و الان رسیدم به این سمت آخر. اینجا هم بچه دوباره دقیقا همون کاری که اون قسمت شروع انجام دادین رو انجام میدین، یعنی دوباره میرین داخل این مهره. خب و یه چند بار روی این قسمت زیپ
به این شکل برمیگردین، دوباره میرین داخل، دوباره میرین روی زیپ و در انتها همون شکلی که توی آموزش اتصال زیپتون گفتم یه گوشه چند تا گره میزنین و تموم میشه. بچه‌ها میتونین از این حلقه‌های بازشو مدور و زنجیر بگیرین و این شکلی زنجیرم به کیفتون وصل کنین. نگاه کنین زیپشم به این شکلی باز میشه و میتونین استفادهش کنین. بچه‌ها اگه از این ویدیو لذت بردین ممنون میشم ویدیو رو لایک کنین، واسم کامنت قشنگ بزنین تا ویدیومون بیشتر دیده بشه و منم انرژی بگیرم و واسهتون ویدیو بیشتری بذارم. و اگه از این آموزش لذت بردی احتمالاً از این دو تا ویدیو هم که میاد روی صفحه لذت میبری. و اینکه مرسی که تا آخر تماشا کردی. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.